روتنگران بزرگترین تولید کننده دستگاه جوش پلی اتیلن. پلی اتیلن یکی از ساده ترین، ارزان ترین و پرمصرف ترین مواد پلاستیکی در جهان بوده و با افزایش میزان استفاده از مواد پلی اتیلن در گریدهای PE80 و PE100 آمیزه‌های بیشتری وارد بازار می‌شوند. لوله‌های پلی اتیلن به دو روش به یکدیگر متصل می‌شوند: روش سرد، روش گرم. در روش سرد یا مکانیکی که از اتصالات فیتینگی استفاده شده، قابلیت انشعاب اتصال و لوله را تا سایز 125 میلیمتر داراست. در روش گرم یا باد فیوژن با استفاده از یک ماشین جوشکاری و اپراتوری که دارای گواهی جوشکاری باشد، عملیات جوش انجام می شود. گروه تولیدی صنعتی روتنگران پارسه با داشتن سالها تجربه و سابقه در زمینه ساخت ماشین‌های جوش پلیمری مطابق با استاندارد بین المللی، روش جوش لب به لب را در سیستم تک‌فشاری در فشار کم مطابق با استاندارد ملی ایران به شماره 18648 را جهت خریداران و کارآموزان عزیز آموزش تا شاید قدمی مؤثر در جهت ارتقاء علمی و یادآوری اطلاعات به دست آمده در دوره‌های آموزشی این شرکت باشد. قبل از شروع به کار با دستگاه لازم است موارد ایمنی و دستورالعمل استفاده از دستگاه را یادآور شوید. از کالیبره بودن و سلامت دستگاه اطمینان کامل داشته باشیم. تهیه فرم گزارش جوشکاری و بررسی آن توسط ناظر در دستور کار قرار گیرد. شناسایی و احراز صلاحیت اپراتور در استفاده از ماشین جوش توسط بازرس و ناظر پروژه. در صورت نامساعد بودن شرایط جوی، استفاده از چادر الزامی است. دپوی مناسب لوله مطابق با استاندارد. تجهیز کارگاه و جانمایی صحیح دستگاه جوش در پروژه به نحوی که ماشین جوش ثابت و لوله جهت جوشکاری در اختیار دستگاه باشد. جهت راه اندازی دستگاه جوش پلی اتیلن حتماً از برق شهر و یا موتور برق مناسب با طول سیم 15 متر استفاده شود. جهت جلوگیری از افت دمای صفحه هیتر، دو سر انتهایی لوله را با گپی مناسب مسدود کنیم. استفاده از کلاه، دستکش، لباس کار الزامی است. دمای هیتر جهت ایجاد لبه و نفوذ گرما برای لوله پلی اتیلن همیشه بین 200 تا 230 درجه سانتیگراد بوده و در سایزهای بالاتر تغییر نخواهد کرد. جهت انجام عملیات جوشکاری ابتدا لوله را داخل فک دستگاه قرار داده 5 تا 7 سانتی متر دو سر لوله را از داخل فک‌ها بیرون گذاشته و پیچ‌های دستگاه را محکم می‌کنیم. به اندازه‌ای فک‌ها را محکم می‌کنیم که مطمئن شویم با اعمال فشار هیدرولیک لوله‌ها از زیر فک فرار نمی‌کنند. جهت همسدسازی از غلتک استفاده می‌کنیم. دو سر لوله را شماره گذاری کرده در فرم مخصوص عملیات جوشکاری درج می‌کنیم. دو سر لوله بسته شده داخل فک را با یک دستمال نخی آغشته به استون و یا الکل ایزوپروپیل تمیز می‌کنیم. رنده را از داخل صفحه مخصوص جدا کرده در شاسی دستگاه گذاشته و عملیات تراش دو سر لوله را آغاز می‌کنیم. جهت رنده کردن و تراش دو سر لوله لازم است ابتدا رنده را روشن و با فشاری معادل 5 تا 10 بار دو سر لوله را تراش می دهیم. این کار را تا زمانی ادامه می دهیم که تراشه ایجاد شده از دو سر لوله به صورت یک پارچه از رنده خارج و سپس
فشار هیدرولیک را آرام آرام به صفر می‌رسانیم. رنده را از شاسی جدا در ظرف مخصوص می‌گذاریم. دو سر لوله تراشیده شده را به یکدیگر نزدیک و همتراز بودن آنها را کنترل می‌کنیم. حداکثر انحراف از هم محوری باید کمتر از 10% حداقل ضخامت دیواره باشد. سفاله‌های ایجاد شده از تراش دو سر لوله را از دستگاه جدا کرده و برای مرحله بعد آماده می‌شویم. در این مرحله فشار درگ را به دست می‌آوریم. فشار درگ چیست؟ با افزایش تدریجی فشار هیدرولیک شروع حرکت فک متحرک دستگاه را که به فشار حرکتی معروف می باشد فشار درگ می گویند. فشار درگ در هر مرحله از جوشکاری می بایست توسط اپراتور اندازه‌گیری و به فشار داده شده در جدول اضافه شود. فشار درگ به دست آمده را در فرم گزارش ثبت می کنیم. هیتر را از داخل ظرف مخصوص جدا کرده با یک دستمال نخی آغشته به استون و یا الکل ایزوپروپیل تمیز و داخل شاسی دستگاه قرار می دهیم. سطح دو سر لوله یا اتصال را به صورت همزمان در تماسی کامل به صفحه هیتر قرار داده تا در سطح لوله مذاب جوش ایجاد شود. در این مرحله فشار درگ به دست آمده و فشار داده شده در جدول را جهت ایجاد لبه اعمال کرده، سپس شیر فشار هیدرولیک را بسته و پاور هیدرولیک را خاموش می کنیم. به این مرحله از جوش فشار ایجاد لبه می گویند. برای این مرحله هیچ زمانی در نظر گرفته نشده و عملیات بر اساس ضخامت داده شده در جدول جوشکاری انجام می شود. زمانی که در دو سر لوله لبه استاندارد ایجاد شد، مطابق جدول جوشکاری فشار هیدرولیک را با توجه به خاموش بودن پاور هیدرولیک به صفر می رسانیم. در این مرحله اجازه می دهیم که زمان فشار نفوذ گرمایی طی شود. با توجه به دستورالعمل جدول جوشکاری و سپری شدن زمان نفوذ گرمایی، پاور هیدرولیک را روشن، جک متحرک را به سمت عقب هدایت، هیتر را از بین دو سر لوله جدا می کنیم. سعی کنیم کوتاه‌ترین زمان را جهت نزدیک کردن دو سر لوله مذاب شده به کار ببریم. جهت چسباندن لوله مذاب به یکدیگر به هیچ عنوان به یک باره فشار را بالا نبرده و زمانی که دو سر لوله با یکدیگر مماس شدند ظرف مدت 10 ثانیه فشار هیدرولیک را به حد مجاز رسانده، دو سر لوله ذوب شده در یکدیگر ممزوج تا شکل کامل جوش ایجاد شود. اعمال فشار بالا در این مرحله قابل پذیرش نمی باشد. در تمامی مراحل فشار درگ به فشارهای داده شده اضافه خواهد شد. با اعمال فشار مناسب و نمودار شدن شکل کامل جوش، شیر فشار را بسته، پاور هیدرولیک را خاموش و اجازه می دهیم زمان کول تایم یا زمان خنک شدن لوله داخل دستگاه رعایت شود. گپ انتهایی لوله را برداشته تا جوش در شرایط عادی خنک و به درجه نرمال برسد. با اتمام زمان خنککاری در دستگاه فک‌ها را باز کرده جهت انجام جوش بعدی آماده می شویم. جهت جوشکاری سراح، زانو و اتصالات دیگر کافی است تا شانه‌ای بالا و پایین را از دستگاه باز کرده و یک فک ثابت را به دو فک متحرک متصل کنیم. در این حالت اتصال را در یک فک ثابت مهار کرده و لوله را داخل 3 فک متحرک قرار می دهیم. در این صورت می توان به راحتی اتصال را به لوله و یا هر اتصال دیگر جوشکاری نمود.
شما می توانید سوالات فنی خود را با بخش آموزش این شرکت در میان گذارید. راتنگران نامی آشنا در صنعت جوش پلی اتیلن